علیکم دوستا، با خدا خنده میگیره که سر فیلمی را از کجا شروع کنم مک. بیا از اینجا شروع میکنیم مک دوستا. اتفاقا یک آقای پرگویک است که زیاد پر میگه که بیخی سک من نمیفهم که خودتان نگه شناختینش دمو سمت چاردی سک هم بچه های چاردی کلش کاکا و جوان است و هم میگم کرما دقات مارا و نم رقمی یک تا دمو جامعه است. اتفاقا رو کل مشناسه. اگه شما نمیشناسین باز ما براتون باشه تا یک رقم بفهمونم. اونم یک نفر که بود نه از پیسه کالای خانه و از خرج خانه که زده بود از چاکلیت پودر و پمپر که پیسه زده بود یک کفتر خریده بود از اون بچه ایراتی. جالب چیز هم کفتر ها از پیش از این گریخت تک بازو ایواز که کفتر ها گناه خدا قبول کنه رفته بود بچه ایراتی رو محکم گرفته بود که کفتر ها رو تو از بام بتاوردی. او بیچاره ایران بودم که چی قسم یک شخص ما در چی شدیم یک سردچار شدیم. با جالب چیز هم که پیسه کفتران هم نمیشه نداده بوده. ماشم که امورم برد نبود خود ما او را نمیفهم ما اتفاقا نمی هفته پیش دیدمش در دکانش قرار اونجا چای میخورد. برو خوب است و نباز رفته بود که اونجا یک پیاله چای خو میخوره کتیش. خود دوم دیگه دوستای عزیز، اگه شما برنامه‌شو ببینید حقیقت تناقض داره که من نمیفهم که تو خودتان دیگه باز ما براتون یک چند تا نشانی میگم باز خودتان ببینین برین. اتفاقا برای می یک تعداد دوستا یک معما مونده که نیمی آدم هر روز اعصابش خراب میاد، یک کلش خراب، هر چی که دیم دانش میگه و بره میره دیگه. یک هفتهش برنامه اتفاقا نمی آدم سر من گرفته بوده. من بدرم می آدم می دکه ندادم، گفتم بان که تو پر بگویا که یک ساعت همی شوقی ها که ساعتش دیر باشه. اما اتفاقا امروز ما دک چلنج دیگه سر خوردیم دیگه. گفتم باش که به هم یک سر فیلمی بگیم دوستا دیگه. اول همی دوست ما را برش میگم یک برو بچهش اولادکایت فهمیدید همو پیسه که تو دم کرای خانه و یا میتنی او را اصلا نداریم. اگر داشتم باشه امور برو سر اولادکایت مصرف کنم و که یک لقمه نان صحیح بخورن. فهمیدید تو جوان زدنی هم نیستیم، از کل چیز خبر دارم. تو جوان هستی کنم و دوستایی که برای تک تا کفتر هم از اون کفتر فروش ها میخرن پیسه تکسیش نداری درست کفترها در اونجا میمونه که تو رو بیاری باز تو حالا مرا چلنج میتی. و دوم دیگه اگر شما اتفاقا یادتان باشه اون وقتای کفترهایی که از پیسه خود میخریدن پیسه چاکلیت و دایپرش تو که میزد از اون پیسه پمپر یا باز اون کفترها بسیار برش با قدر بود که یک تاش میرفت چقدر سرخ و زرد میگشت، سیاه میگشت. مگم از اینی کف پیسای که از اینی گفته خودشان از پیسای خارجی که هست نه مردمایی که یا امیرم فکر میکنه که از این پیسه دایپر و پامپر و از این پیسه خرج خانه رو مردمای خارجی هم از اون میزنه باز برای کفتر میخره که باز کفتر میره تو چک چک میکنه برو میکنه برو دیگه هیچ کفتر خانه پر سیشه من دوزم. اما خبر نداره که دوستای ما که در خارج هستن عرق میریزن زحمت میکشن چقدر کار کو بدر. خب هر کس که در اینجا هست با زور از اون میفهمه که پیسه رو بچه قسم پیدا عدل او شوقی خدا خبر داره کفتر میره و این خنده و مذاق میکنه و شوقی ما دیگه خدا نم پشت برنامه سعی میکنه میگه چی که یک دیوانه ما سر خورده که یک آدم به عقلی که اگر نزدیکش باشه که تا قفا کارید کنه این نفر و گپ سر عزیز که هم بچه های چاردی چطور که تا حوصله کرده با خدا در منطقه که تو میگردید و کوچه و پس کوچه و یا تو را که میبینم شوقی ها خدا چی میگی همسایه رو تو چی حال انداختی و بداریم یه برنامه از که ما سعی کردیم چی حال است ولی آزش همسایه ازی خدا ازی چقدر عذابت باز از همسایهش دور نری یریفای ازیره ببین که یریفای ازیره تو ببین. من نمیفهم که یریفای ازی برنامه ازیره میبینه نمیبینه. میگم خدا میگه گفته بود نه همون نادیده را میگه چی نتازو پای قدیر چی از همون نمو تک نفر است که دیمی آدم دیگه برنامه های تناقضی برنامه های زیره ببین. یک روز میگه که کفتر قاصد ولک بدانه بیارزه هیچ رنگش دگور کفتر وطن کفتر وطن گفت دیگه میتونید همین درست دیده میشه که 6 دانه قاصد 10 تا قاصد آورده والا کفتر قاصد با جنگ است دیگه وطنی که از بغیرت است. باز دفته تیر بشه والا میگه آدم کفترهای جوانه کفترهایی که بیاره ناپرش باشه که خودت پریشی بسازی کفتر میشه که خلاص 10 سال کار میده. باز کفتره که میاره ناپرش میباشه میگه چی از کلی کفترهای ناپرش ما آوردیم ایره ما دانه بتیم وقت خودم مصرف کنیم میکفتیم
همین کفترها کتی آدم حیران مونده که ما چه قسم یک آدم هستیم و قرآن انسان ها که کتی تو حیران مونده دی رقم این کفترها این کفترها گناهشان نیست بابا. کفترها یک انسان ها رو دی رقم که بطنگ آورده. یگانه چیزی که من یادم میبینم یک انرژی میبینم، یک حوصله میبینم. من خلم از اون چیزای 96 استفاده میکنی. اگر چیزای 96 استفاده میکنی رفیق از اون نکو، همه دل جگرت خراب میکنه. یک نظر برات دادم. و دوم دیگه اگر از اون چیزای بوسش استفاده میکنی، از اون نفهمی که چی رو میمونه استفاده بیاز میکنی، از اون سیگریتی کوشش که از اون چیزای مزاری استفاده کنی، بسیار خوبش هست. و دوم دیگه اگر منفر دوست ما را چلنج دادید مزار کسک اتفاقا نمو خوب چیشم داره. مزاری خوبش داره. اما جانم میگم که اگر استفاده از اون خوبش میکنی که برات از امو رایی کنه که اگر ذره بچه ما مصابت بتاب کنه، کامنت اکایت بخون تو برو ببین کامنت هایت بچه که میبینی نمیبینی. اگر نمیبینی آینک نداری یک چند تا برات رایی کنیم که ما آینک هایت بپوشم، کامنت اکایت بخون بچهش آینه دم روید بان. هر وقت کنو چیزایی دیدی باز اینجا طرف من بیا باز من اینجا هستم انتظار بچهش که هر کس خود زدی کتی من نزنی که باز من گریان تا بچهش میکشم. خب گریان هم زدنی تا کشیده مک تو خوب بچهش هیچم نمون جایشم امونی میشم پوره نمیکنی 100% گریان تا میکشم. اون نفره که کاغذ تشناب را که من پاک میکردم باول خودشو انداختمش نه حالا که تو گرفتیشه اون چیزایی که چت بیتی و مت بیتی بیا برات پاک هر رقمش روان میکنه پشت از اون نگرد. ام فراد کریمی خوب رفیق دسته اما رقم اورجینال پاک شکم سر فیلمی واره که من گپ میزنم نوش کار داری قسمت میتم که کار داری بر فراد کریمی بگو اون رفیق ما سگ برش روان میکنم. باز ام قصه چی نشه نه ام قصه روز موادا نشه باز نوره باز روز موادا استفاده نکنی باز استفاده کو. ام یک نفر معامله خیر میکرد نه گفتم معامله خیر بود یک دفعه نفر دید تفنگچه در بغلش هست. او بدر گفت تفنگچه تو در بغل تو چی میکنه؟ گفت یارو خیر بر روز موادا روان کردیم. او بچه گفت از اینکه روز موادا چیز که من در معامله هستم گفت معامله خیر دارم تو حالا تا تفنگچه وارد تو چیزای مرا در معامله خیر استفاده نکنی استفاده کو هر کدامش یک بر روان کنه پرت دادم برنامه پرت بگینی یماس دیگه بچه‌م کوشش نکنی که ما خدا بزنی با خدا باز گریانت میکشم. یک باز برنامه خوب سر جور کنم که همین دلت زندگی سیاه کنم. همین هفتهش برنامه که جور کردی بس است دیگه برو خدا اشتک نکن نه کس چالش بتی نه تاب چالش داری فهمیدی تو اون آدم بودی کن از خرج خانیت کفتر میخری 4 تا اسپانسر پیدا شده و هم دلشان میزنه مثل که سلیم شاهین یگان دفعه 150 مردم میداد. بچه فیلم گفته بسیار خوش بود تو را من رقمی مردم میدیده که احساساتشان تیر شود. میگم دیوانه رو چیز کو دفعه چیزک شنگشت کو تو را علامت مردم جور کرده اشتک خدا جور نکو. و کاغذ تشنابم برش با مغمش هم میخوردم اکانتش خونم خلاص کردم که یک چیز دیگه مونده اورم برش خمش هم میخورم و خیر می روزا خانه‌ش هم یک سپرایز تخت میشه باز رو مکتش جور میکنم. برای دوستا خوشحال باشه باز ما برنامه رو براتون سیستم میکنم.